شفی بله مادر جان. آخه عروسمون چرا نمیاد؟ یک کم دیگه میاد. الان میرم میبینم. نه شما بایستا، من خودم الان میرم. نمیخواد تو بری. وایسا کار عقدو بکن. به سختی تونستیم از حاج آقا کرامت وقت بگیریم. درست نیست انقدر منتظرش بذاریم. فقط مادر جان یه 5 دقیقه یا 10 دقیقه کار داره. برو ببین. باشه. هوری، اونا منتظرن عقدت کنن. هوری هوری آماده است خاله. میتونین صداشون بزنین. چی شده شفی؟ چی شده؟ چرا تو فکری؟ هیچی مادر جان. میدونم عروسی دختر یکی یه دونت دیگه. هرچی داره به عروسیش نزدیکتر میشه دلت بیشتر شور میزنه نه؟ آخه چرا نگرانی پسر؟ به غریبه که ندادیش، داره میاد خونه خودت. مطمئن باش هیچ وقت چشماش گریون نمیشه. خودم میدونم مادر جان، ولی بازم جرأت جدا شدن از دخترمو به هیچ وجه ندارم. منم جرأت نمی کردم که تو رو از خودم جدا بکنم، ولی صبور بودم. تو هم یاد بگیر. بریم مادر جان، هوری آماده است. باشه پاشید دیگه بچه‌ها، بیاین زود باشین. پاشین بفرمایید. بریم. بسم الله.